خیلی ممنون آقای دهباشی، مرسی که به من گفتین که راجع به این کتاب صحبت بکنم. راستش این کتابو که میخونی به نظر من میتونه در واقع یک پژوهشی باشه در زمینه اقتصاد، سیاست و محیط زیست و نمیشه خیلی راحت از کنار این کتاب گذشت، به دلیل که آمارها و ارقام دقیقی و راجع به تاریخ سرمایه‌داری صحبت میکنه و اینکه چه اتفاقاتی در محیط زیست دنیا رخ داده وقتی که این در واقع تغییر و تحولات اجتماعی، سیاسی و اقتصادی صورت گرفته. و چیزی که اینجا مطرح میشه، حالا کتاب توی 4 قسمت هستش که اولش میاد اصلا در مورد این هویت بحران‌های آب و هوایی صحبت میکنه و بعد در مورد تغییر و تحولات اقتصادی که بوده و در نهایت میان در مورد این پیمان نوین سبز و پیشنهاداتی که دارن صحبت میکنن. و یه چیزی که خیلی جلب نظر میکنه و شاید برای منی که الان دارم تو حوزه محیط زیست توی کشور خودمون کار میکنم و شاید این آقا تعجب کرده که چطور یه نفر از ایران داره ایمیل میزنه و صحبت میکنه و یا همینطور که آقای دهباشی فرمودن ما توی ادبیات محیط زیستمون تا به حال هم چیزی نداشتیم. من میخوام بگم نه تنها در ادبیات محیط زیست ما چنین چیزی نداشتیم، بلکه وقتی که در جزئیات مسائل حفاظتی و محیط زیستی و طبیعی کشورمون قرار میگیریم متوجه میشیم که حلقه مفقوده حفاظت همین در واقع حذف کردن نگاه اقتصادی به مسائل محیط زیستی و همین اقتصاد سرمایه‌داری هست. همینجور که توی کتاب مطرح میشه، اولش سوال از آقای چامسکی اینطوری هستش که میپرسن که چقدر تشابه میبینن در این بحران در واقع تغییرات اقلیمی با بحران‌هایی که در گذشته برای انسان‌ها رخ داده، که ایشون در جواب میاد یه مقایسه‌ای میکنه در واقع قتل عام‌ها، جنگ‌ها و چیزایی که قبلا اتفاق افتاده بوده و این رو یه جوری وصل میکنه به اینکه همین جنگ افروزی‌ها و قدرت طلبی‌ها چقدر میتونه تخریب برای محیط زیست داشته باشه و هزینه‌هایی که برای اینها میشه میتونه در زمینه نجات این سیاره زمین باشه. منتها من فکر میکنم این گفتگو مال سال در واقع 2020 هست. شاید اگر این گفتگو امروز انجام میشد شاید اصلا نوعش متفاوت تر بود، چون وقتی ما برمیگردیم از همون 4 سال قبل و الان نگاه میکنیم میبینیم که به جای اینکه به سمتی بره که این قدرت طلبی ها بره به سمت و سوی که بیشتر نگاه حفاظتی داشته باشه، بیشتر به جنگ افروزی ها انجام میده. این امروزه دیگه هممون داریم توی اخبار میبینیم که داره راجع به سلاح‌های جدید و نوع جنگ افروزی‌های جدید صحبت میشه که حتی یه جایی توی کتاب آقای چامسکی میاد میگه که در مورد اینکه چقدر این هزینه‌ها میتونه برگرده و برای نجات سیاره باشه، میگه این کار شدنی است، اما ما اکنون با طنز تاریخی بی‌رحمانه‌ای روبروییم. درست زمانی که باید همه با هم و متحدانه عمل کنیم تا با چالش نهایی بشر که منظور همین بحران اقلیمی هست مقابله کنیم، رهبران قدرتمندترین کشور در تاریخ بشر با آگاهی کامل از آنچه دارند میکنند با شور و اشتیاق تمام همه خود را صرف تشدید افراطی تهدید دوگانه علیه بقا میکنند. دولت در دست تنها حزب عمده محافظه‌کار در جهان است که لزوم مقابله با تغییرات آب و هوایی را رد می‌کند و در را نیز بر روی توسعه سلاح‌های جدید و تهدیدآمیزتر نابودی جمعی باز می‌کند. در نتیجه اون چه که حالا مطرح میشه برای اینکه باید در چند سال آینده تا سال در واقع 2100 ما یه جوری رفتار بکنیم و در واقع سوخت‌های فسیلی رو میزانشون رو کاهش بدیم و به سمت انرژی‌های پاک بریم تا میزان افزایش دما از 1.5 درجه بیشتر نشه. و الان هم خیلی دیر هست طبق اون گفتگویی که در کتاب صورت میگیره که میگه ما باید به زودی در واقع بریم به سمت و سوی اینکه
در واقع دول سیاسی با هم یک اتحادی داشته باشن که بریم به سوی همین پیمان نوین سبز جهانی که مطرح شده اینجا، ولی میبینیم که ما داریم برعکس اتفاقا میریم و حالا نمیشه گفت باید ناامید بود، شاید هم یه روزی واقعا یه چیزی تکون بده این در واقع این سران قدرت رو که تشنه قدرت هستن. ولی چیزی که توی کتاب مطرح میکنه اینه که همیشه اون قسمتی که بیشتر لطمه میخوره قشر ضعیفتر هست، قشر فقیر هست. وقتی که سوختهای فسیلی قرار کاهش پیدا بکنه، همینطور که در واقع آقای خاجیان مطرح کردن، ببخشید معذرت میخوام، در واقع قشر کارگر و قشری که درآمد کمتری هستن و دارن توی این صنعت کار میکنن ضربه میخورن، یا اونهایی که دارن از این سوخت استفاده میکنن. چون توی کشورهای اروپایی الان استفاده از انرژی پاک خیلی خیلی داره پا میگیره و در واقع اونها هستن که در نهایت برنده این هستن. توی کتاب مطرح میکنه که بخش دولتی و خصوصی به صورت 50 باید با هم مشارکت بکنن. سیاست‌های تشویقی باید برای صنایع وجود داشته باشه که ببرن به سمت و سوی این که بهره‌وری بیشتری در منابع و انرژی داشته باشن. مطرح میکنه که باید در واقع سوبسیدهایی از طرف دولت‌هایی که سرمایه بیشتری دارن و ثروتمندتر هستن برای کشورهایی که ضعیفتر هستن وجود داشته باشه، برای جغرافیایی که ضعیفتر هستن وجود داشته باشه تا بتونن این دوره گذار رو از سوخت فسیلی به انرژی‌های پاک و تجدیدپذیر بگذرونن. اما چیزی که مطرح میشه گاهی انتقاداتی هم هست به داستان‌های انرژی پاک، مثلا برای انرژی باد یا انرژی خورشیدی میگن سطح زمینی که اشغال میکنه بسیار زیاد هست، ولی باز تحقیقات دیگه‌ای وجود داره که میگه نه، اون درصد سطح اشغال توی حالا فکر میکنم قاره توی کتاب توی اروپا و حتی امریکا اینو بررسی کرده و میبینه درصد زیادی هم نیست. اما همچنان همونطور که توی کتاب گفته شرکت‌های بزرگ، ابر شرکت‌هایی که سوخت فسیلی دارن تولید میکنن و جمهوری خواهای امریکا با این داستان مقاومت دارن و اصلا اینو قبول ندارن و رد میکنن و قدرت اونها برای نتایجی که برای هیئت‌های بین دولی تغییر آب و اقلیم هم هست نشون میده که تغییرات زیادی اتفاق میفته در بیان نتایج در سالهای مختلف. مثلا یک سال میان یه رقمی رو اعلام میکنن، چند سال بعد یک رقم دیگه در واقع اعلام میکنن و همینطور اینا رو به صورت احتمالات بیان میکنن. هیچ چیز قطعی وجود نداره. در نتیجه اقتصاددانها، متخصصین و سیاستمداران و قدرت‌هایی که وجود داره میتونن با اینها یه بازی را بندازن که و راه‌های فراری وجود داره که اینها باید سفت و سخت بشه، باید مقررات بهتری براشون دیده بشه، سفت و سخت‌تر باشون برخورد بشه. ولی چیزی که شاید حالا باید یه مقایسه انجام بدیم سیاست‌های تشویقیه که برای پیمان نوین سبز جهانی اینجا پیشنهاد میکنن. میگن که باید قیمت انرژی‌های پاکی که تولید میشه از انرژی فسیلی کمتر باشه، یا برای اونهایی که تو این حوزه کار میکنن باید در واقع یه تشویق‌هایی در نظر گرفته بشه که بتونن ادامه بدن. به هر حال چیزی که حالا شاید برداشت کلی من از این کتاب اینه که همین چند سالی که از این گفتگو گذشته میتونه تغییرات زیادی بکنه این گفتگو، ولی به جای اینکه ما خوشبین باشیم که به سمتی رفتیم که این گفتگو رو جدی بگیریم، جدی نگرفتیم. نه تنها در کشور خودمون بلکه در تمام دنیا به نظرم جدی گرفته نمیشه هنوز و من فکر میکنم که شاید بر هر کدوم از کسانی که به هر حال به نحوی دارن توی این حوزه کار میکنن، حتی توی ایران، لازمه که یه همچین گفتگوهایی، همچین کتابی، یه همچین ادبیاتی رو مطالعه بکنن و در کنار فقط مطالعه کتاب نباشه، برن و اون تاریخی که اینجا در واقع راجع به صحبت شده در کشور خودمون، در مناطق خودشون سنجش انجام بدن که ببینن که چطور پیش خواهد رفت و تئوری هایی رو مطرح بکنن که برای در واقع نجات و حفاظت محیط زیست باشه.
و در نهایت من فکر میکنم که چیزی که حالا تو این کتاب مطرح شده میگه که در آخر کتاب از آقای پولین سوال شده که ازشون میپرسن که نظرت در مورد این که چقدر سیاست‌های دولت‌های مختلف با هم همدست میشن و آیا این اتفاق میفته که این پیمان نوین سبز جهانی انجام بشه یا نه، نظرت چیه؟ در یه قسمتی برمیگرده میگه که من با گزینه‌گویی کاملا متفاوت با آنتونیو گرامشی که حالا قبلش داره بحث میکنه، میگه آغاز میکنم بدبینی ذهن و خوشبینی اراده. یعنی در واقع میاد میگه که ما درسته که توی ذهنمون نسبت به تغییرات خیلی بدبین هستیم و منفی هست، ولی باید اراده بکنیم. خوشبینی اراده میگه اراده بکنیم و عملی انجام بدیم. یا جایی در آخرش میاد میگه که یک عامل بسیار مهم در پیشرفت این جنبش در کشورهای در حال توسعه و دیگر نقاط این است که به وضوح نشان داده شود که چگونه تثبیت شرایط آب و هوایی کاملا در راستای گسترش فرصت‌های شغلی آبرومند، افزایش استانداردهای زندگی توده‌ها و مبارزه با فقر در همه مناطق جهان است. این موضوع باید به عنوان هسته مرکزی پیشنهاد پیمان نوین سبز جهانی به رسمیت شناخته شود. بنابراین پیشبرد یک پیمان نوین سبز جهانی با دوام را باید به چشم ابزاری ببینیم که به واسطه آن خوشبینی اراده در تبیین اقتصاد سیاسی نجات سیاره به واقعیت می‌پیوندد است. در نتیجه من فکر می‌کنم که دست از ناامیدی و انفعال باید برداریم هممون و بیشتر حالا اونهایی که تصمیم گیر و تصمیم ساز هستن و همین خوشبینی اراده رو پیش بگیریم. و به هر حال خیلی تشکر میکنم از شما که یه همچین کتابی رو ترجمه کردین. بر من و همه کسایی که تو حوزه محیط زیست دارن حالا کار میکنن واجبه که این کتاب رو بخونیم، نه فقط این کتاب رو ورق بزنیم. من فکر میکنم این کتاب در کنارش حتی میتونه یه پژوهش کامل داشته باشه و امیدوارم که حالا این جلسه شنیده بشه توسط اونهایی که باید و این کتاب رو بخونن و استفاده بکنن. خیلی ممنون. فقط من یه نکته رو اشاره کنم. ایشون گفتن تا 2100 2050 هستش. ببخشید. ایشون گفتن 2100، بعد از 2100 دیگه گفتن دیگه اون زمان دیگه خیلی گذشته. تا 2050 هست و حتی پایین‌ترش هم میگفتن 2030. یعنی الان دارن میگن که درصد میدن. یعنی بله. طول کتاب درصد میدن. در نهایت اون 2000. ولی به هر حال اینطور که خود همین چامسکی هم گفته تو این چند بار اشاره کرده، نکته عبارات خوبی هم به کار میبره. میگه اگر ما تا 2050 نتوانیم انتشار گازهای گلخانه‌ای رو به صفر نزدیک کنیم، از اون به بعد وارد یه مرحله بازگشت ناپذیری میشیم که دیگه زیست سازمان یافته انسانی دیگه وجود خارجی نخواهد داشت. این زیستی که ما الان تونستیم درست کنیم تو این 10,000 سال الان بهش رسیدیم، از زمانی که یک جانشین شدیم تا الان حفظ شده، اگر اینجوری داره پیش میره و اینطور هم که خانمم گفتم و تو کتابم هست و عمل هم ما داریم ببینیم تو این 4 سال هم وجود اینکه دولت دموکرات تو آمریکا اومده دوباره برگشته اون پیمان 2015 پاریس، ولی عملاً گام آنچنانی برداشته نشده یا دیگران زیاد چیز نکردن، توجه نکردن. ولی خب به هر حال ناچارن، در نهایت اینا ناچار هستن که ناچارن برای موندن. اونا میگن این ما موقع که ما نیستیم. خب نوتون نیست، یعنی 90 که هست، نبیرهات که هستن، اونا چیز نیستن برای اونا ارزش قائل. خب متاسفانه همین که گفتید دیگه، این مسئله سرمایه‌داری که سود براش اسلحه در رأس همه اموره، اون نمیذاره دیگه، اون حرص آز و سرمایه سود نمیذاره. متشکرم. آقای دکتر مهرابی بفرمایید. خواهش میکنم. من خیلی استفاده کردم در درجه اول از کتاب و بعدم صحبت جناب آقای خواجیان که افتخاری داشتم امروز ببینمشون و همینطور صحبت‌های خانم شفاعی. کتاب حقیقتا کتاب مهمیه. من راستش بخواید خیلی برای اینکه بیام به این جلسه خیلی به این فکر کردم که در مورد اهمیتش نه فقط در مورد حوزه محیط زیست و تغییرات اقلیمی که خب طبیعتاً بحث خیلی مهمیه در کشور خودمون هم، بلکه در مورد جایگاه این تیپ کتاب‌ها در فضای روشنفکری ایران که متاسفانه خیلی خیلی محجورن. یعنی الان همین کتاب
به نظر من اصلا دیده نشد بعد از چاپ و صحبتی که می‌کردیم با جناب آقای حسین زادگان که باید تشکر کرد از اعتماد و لطف ایشون به این حوزه که علیرغم اینکه تو این فضای خراب نشر این تیپ کتاب‌ها در واقع خواهان خیلی کمتری هم باز دارن، ولی ایشون در واقع این کتاب رو منتشر کرده با ترجمه بسیار خوب آقای خواجیان و یک امکانی است حقیقتاً که وصل بکنه فضای روشنفکری ایران رو به فضای موسع‌تر روشنفکری در جهان که این تیپ آدم‌ها دارن توش کار میکنن برای اینکه یک فضای دموکراتیک‌تری رو در اوضاع خیلی بغرنج که الان در دنیا درش قرار گرفتیم بسازن. الان عمدتاً می‌بینیم بدون هیچ گونه طعنه‌ای من می‌خوام این حرفا رو بزنم، در فضای روشنفکری ایران مثلا هنوز بحث اینه که آیا کودتای 28 مرداد کار امریکایی‌ها بوده یا نه تقصیر خودمون بوده. مثلا برای چندین ماه در یک فضای پوپولیستی مطرح میشه در شبکه‌های اجتماعی، یا مثلا بحث اینه که در مجلات اقماری که در میاد از طرف دوستان جناح راست که مثلا کامو را یا کمونیستا کشتن یا نه، یک کتابی در اومده مثلا در موردش پرونده ویژه در میارن. و جالب این تیپ کتاب‌هایی که در مورد دموکراسی هست، در مورد آزادی هست، در مورد شرایط برابرتر زیست هست در یک فضای در واقع مطلوب‌تری از جهت زیستی و محیط زیستی، اینا مخفول واقع میشن و اصلا توجه بهشون نمیشه. یعنی که نفس انتشار این کتاب‌ها و به نظر من صحبت کردن در موردشون یه وظیفه روشنفکرانه است. این یک بحث و اینکه به هیچ عنوان ایدئولوژیک به اینها نگاه نشه، چون اصلا ایدئولوژیک نیستن. اینا در مورد چامسکی مشخصاً که حرفایی که تو این کتاب میزنه در کتاب‌های دیگرش که این اواخر نوشته به کرات تکرار کرده. کتابی در مورد رزिस्टنس نوشته، مقاومت، در واقع مصاحبه‌ای است که کرده و عمدتاً کتاب‌های آخرش مصاحبه است و باز خیلی از این مباحث اونجا مطرح کرده و همینطور کتاب‌های دیگه‌اش جسته گریخته به این خطر خیلی خیلی عمده‌ای که تغییرات اقلیمی داشتن پرداخته و هشدار داده و اینا اصلا تو فضای روشنفکری ایران مطرح نمیشه. کتاب در واقع خیلی کلان اگه بخوایم نگاه بکنیم بهش در مورد یه خطر داره صحبت میکنه و اونم خطر نابودی بشره، یعنی حیات بر روی کره زمینه. به همین سادگی این کتاب کوچک سعی کرده راجع به این مسئله صحبت بکنه. دو تا خطر هست که میتونه حیات رو در روی کره زمین خاتمه بده. یکی در واقع خطر سلاح‌های هسته‌ای است که در ابتدای کتاب بهش اشاره میشه و دیگری در واقع گرمایش زمین. و جالبه که در مورد این دو مسئله شما کمتر می‌بینید کتابی در ایران چاپ شده. من کتابی رو امروز آوردم خدمت آقای خواجیان که حالا به خاطر حجمش ایشون گفت احتمالاً ناشر براش پیدا نمیشه، از آقای دنیل السبرگ. ایشون افشاگر اسناد پنتاگون بود در دهه 60 70 و باعث شد اون افشاگری که جنگ ویتنام زودتر خاتمه پیدا بکنه. آخرین کتابش ایشون پارسال فوت کرد در 90 سالگی، راجع به در واقع دومزدی ماشین، راجع به در واقع پایان جهان بر اثر در واقع جنگ هسته‌ای بود که خب شما فکر نمی‌کنم کسی علاقه‌مند باشه در ایران بخواد بره سراغ همچین کتابایی. مثلا اینجا بیشتر علاقه دارم ببینم ژیژک مثلا در مورد سینمای هیچکاک چی گفته یا بحث این شکلی که خیلی جذاب‌تر احتمالاً برای عده‌ای تا بحثایی تا این حد حیاتی. اینه که کتاب بنابراین اگه از این زاویه بهش نگاه بکنیم به اهمیتش پی میبرید که تا چه اندازه مهمه و سعی کرده این مسئله این خطر رو در واقع برجسته کنه. یک مضمونی که مضمون محوری کتاب هست، در کتاب چندین بار بهش اشاره میشه ولی شاید در خوانش اول خیلی به چشم نیاد، نئولیبرالیسمه که هر دو نفر در واقع در موردش هشدار میدن و خطرش رو برجسته میکنن. خطر نئولیبرالیسم هیچ چیزی نبود جز اینکه دموکراسی رو اساساً دموکراسی شکننده غرب رو بیشتر مزمحل بکنه، قدرت رو ببره دست شرکت‌های چند ملیتی و بانک‌های بزرگ، مقررات زدایی بکنه از اقتصاد، اساساً یک فضای کاملاً گسیخته از اراده مردم رو بسازه که در اون بالا چند تا شرکت بزرگ در واقع برای انرژی، برای خیلی چیزهای دیگه بخوان فعالیت بکنن، تصمیم میگیرن و کوچکترین نشانی از اراده مردم درش نباشه. این خطر خیلی برجسته است که این دو نفر در قالب این کتاب روش خصوصا در بخشی که چامسکی در واقع صحبت کرده بهش پرداخته و همینطور در واقع رابرت پالین به این مسئله اشاره کرده به عنوان اقتصاددان برجسته. دو سوم کتاب در واقع صحبت‌های پالین است و صحبت‌های چامسکی خیلی کلی‌تره در واقع در مورد این مسئله و هر دو این خطر رو گوشزد کردن و هر دو در کنار واژه نئولیبرالیسم به واژه نئوفاشیسم هم اشاره کردن که با خطر در واقع حزب جمهوری‌خواه و شخص ترامپ و در واقع راست افراطی در جهان، ظهور راست افراطی در جهان که امریکا هم در واقع ازش
متأثر بوده به اون اشاره میکنن و میگن اینها چون اصلا قبول ندارن، اصلا انکار میکنن تغییرات اقلیمی رو، اینا یک خطر هستن برای بشریت. جمله معروفی چامسکی در همین کتاب هم میگه که خطرناکترین سازمان سیاسی در جهان حزب جمهوری‌خواه آمریکاست در کل تاریخ بشر، به خاطر اینکه میتونه حیات رو بر روی زمین پایان بده. بعد مقایسه خیلی جالبی در یکی از طعنه‌آمیزترین بخش‌های کتاب داره با کنگره حزب نازی در سال 1942 که میگه تصمیم گرفتن در اونجا که یهودیان اروپا رو در واقع نابود بکنن و میگه اون فقط در مورد یهودیان در اروپا داشت صحبت می‌کرد و این برنامه حزب جمهوری‌خواه مشخصاً تحت رهبری ترامپ هر چی به سمت راست گرایش پیدا کرده میتونه کل حیات بر روی زمین رو پایان بده. یعنی میزان دهشتناکیش اصلا قابل مقایسه با کاری که نازی‌ها کردن نیست. ولی جالبه که الان احتمالاً در 3 هفته آینده شاید چیزی بیش از 80 میلیون نفر از جامعه آمریکا به این آدم رأی بدن. شاید انتخاب بشه، شاید نشه، امیدواریم نشه. ولی اگر بشه وضعیت از این که هست خیلی بدتر خواهد شد. یعنی ما تا سال 2050 در بهترین حالت اگر تولید گازهای گلخانه‌ای یا دی اکسید کربن رو به 0 برسونیم که طبق برنامه آقای پالین باید برسیم، چون همین الان هم دیر شده، بعید میدونم حتی با روی کار آمدن کامالا هریس این اتفاق بیفته. در کتاب خیلی دقیق در این مورد صحبت کرد. 15% تولید گازهای گلخانه‌ای جهان امریکاست، 27% مال چینه و این دو تا کشور اصلا تعهدی ندارن که بخواین رو پایین بیارن، اصلا اعتقادی به گرمایش زمین ندارن و ضربه‌ای که میخوره به کره زمین و ضربه‌ای که میخوره به کشورهای در حال توسعه مثل ایران اتفاقا خیلی بیشتره. یکی دیگه از مباحث محوری کتاب اینه که اونایی که این بحران رو به وجود آوردن کمترین مسئولیت میخوان در موردش بپذیرن و اصلا حاضر نیستن که کوچکترین هزینه‌ای بدن برای اینکه این خطر رفع بشه. در مورد ایران ببینید تولید نفت شیل که امریکا پیش گرفته فقط و فقط به خاطر فشار بر ایران و ونزوئلا به عنوان دو تا از بزرگترین تولید کنندگان نفت برای اینکه بتونه تحریم‌هاش رو ادامه بده، تحریم‌های ظالمانه و احمقانه‌اش رو بر ضد ایران، فقط و فقط به خاطر این بوده که سلطه‌اش رو بخواد در خاورمیانه حفظ بکنه، در صورتی که به راحتی میتونست به سمت انرژی‌های پاک بره، از در واقع انرژی فسیلی دست برداره، فاصله بگیره. ولی هم سیاست خارجیش این رو اجازه نمیده، هم مطامع امپریالیستیش این اجازه رو بهش نمیده و ما هم از این متضرر میشیم. طبق آماری که رابرت پالین در کتاب میده خیلی از شهرهای ایران میتونن ظرف 1 دهه تا 2 دهه آینده غیر قابل سکونت بشن به خاطر خشکسالی. خانم شفاعی احتمالاً خیلی بهتر از من باید در این زمینه اطلاع داشته باشه. و فعالین محیط زیست در مورد این مسئله هشدار دادن که گرمایش میتونه به این سمت بره که اساساً بخش اعظمی از زمین غیر قابل سکونت بشه. برنامه رابرت پالین اینه که تا سال 2030 ما به سالانه رشد 1.5% در واقع اینو حفظ بکنیم، تولید گازها رو و تا 2050 صفرش بکنیم که همونطور که گفتم غیر ممکنه با این روندی که الان داریم میریم جلو. و جالبه که حزب جمهوری‌خواه در واقع شاخه ترامپیش خصوصا حتی معتقد ما تا 4% مگه تا سال 2100 برسیم، همونطور که در این کتاب اومده اصلا اتفاق خاصی نیفتاده و ما تا اون موقع احتمالاً یه راهی پیدا می‌کنیم برای اینکه کار درست بکنیم. میزان بلاهتی که در جهان حاکمه و این دو نفر در این کتاب سعی می‌کنن در موردش صحبت بکنن، در موردش هشدار بدن، حیرت انگیزه. بسیاری مباحث شما در این کتاب میتونید پیدا کنید. دغدغه این دو نفر خصوصا پالین اینه که با این برنامه در واقع خب خیلی از شغل‌هایی که مرتبط هستن با سوخت‌های فسیلی اینا ممکن از بین برن، بنابراین ما باید برنامه اقتصاد در واقع ایجابی هم طرح بکنیم، شغل‌های جایگزین مطرح بکنیم. خود پالین میگه که هر تیپی از ایده نو یا مدل اقتصادی جدید اساساً مبتنی بر ساختن، بنابراین مبتنی بر اینه که شما شغل‌های جدید میتونی برای این ایجاد کنی و اینو باید تبیین کنی، اینو باید باز بکنی برای سیاست‌گذاران که در واقع برن به سمت اینکه اون نگرانی رفع بشه و از دست دادن شغل‌ها رفع بشه. به قضیه فرانسه اشاره میکنه. مکرون به یک شیوه خیلی مزورانه یکی از رهبران جهانی که اتفاقا خیلی سیاست‌های نئولیبرالی رو پیش برده، منتها با بهانه اینکه ما می‌خوایم گازهای گلخانه‌ای رو کم بکنیم می‌خواست یه بخشی از در واقع شغل‌ها رو در فرانسه از بین ببره. ولی خب یکی از شعارهایی که جیلق زردها در اون تظاهراتی که اون سال داشتن مطرح می‌کردن که آقای مکرون داره از آینده صحبت می‌کنه، ما داریم در مورد امشب مثلا که نون نداریم بخوریم صحبت می‌کنیم و این دغدغه‌های زیست محیطی در کنار دغدغه‌های در واقع توزیع عادلانه‌تر ثروت در جامعه یا اون چیزی که سوسیالیسم محیط زیستی بهش میگن هم بخشی از کتابه که دو نفر در موردش صحبت میکنن. از این جهت من واقعا توصیه میکنم دوستان کتاب رو بخونن. خیلی معجزه، یعنی این کتاب به راحتی میتونست 3 برابر این باشه حداقل ولی خب از این جهت چون با این طیف وسیعی میتونه ارتباط برقرار کنه، چون زبان ساده تری داره، کتاب جذابتری شده و خب میشه بهش در جزئیاتش هم وارد شد. مثلا آمار درخشانی که میده چامسکی میگه از 1980 به این ور 70% در واقع
از کل گازهای گلخانه‌ای رو فقط امریکا تولید کرده و شما ببینید چه میزان مسئولیت رو دوش این کشور است و چقدر در واقع عدم مسئولیت پذیری رو همزمان از طرفش می‌بینید. این بحثا وقتی تو ایران مطرح میشه غالبا با این انگ‌هایی که این چپه یا نمیدونم چیزه دنبال آنارشیه یا این متفکر آنارشیسته خیلی راحت با این لیبل‌ها این بحثا رو به شکل خیلی پوپولیستی کمرنگ میکنن و نمیخوان در مورد این مسائل صحبت بکنن. سیاست‌های نئولیبرالی برای اینکه الان کاملا همونطور که داریم می‌بینیم در جامعه‌مون دانشگاه‌ها داره خصوصی میشه، دبستان الان دبستان‌های دولتی مثل که در تهران من شنیدم زیر 12 میلیون در سال دیگه نمیشه، امکان ثبت نام نیست. بنابراین این خصوصی شدن افسارگسیخی خصوصی شدن هم نیست، در واقع جو غارتگری است از طرف دولت داره انجام میشه و اینا الگوبرداری‌های خیلی خیلی فاشیستی است که دارن از سیاست‌های نئولیبرالی میگیرن و در ایران هم اعمال میکنن و خب بحث محیط زیست هم که میره در اولویت چندم اصلا خیلی وقتا مطرح نمیشه و وضعیت میشه اون چیزی که الان داریم میبینیم. من خیلی جزئیات دیگه هست که دوست دارم بگم ولی نمیخوام خیلی حرف بزنم به عنوان تنها سخنران. خیلی متشکرم. درباره جنبش‌های محیط زیست و این فعالیت‌هایی که در سطح دنیا میشه نظرتون چیه؟ چقدر مؤثره؟ چه امیدوار کننده است؟ تشویق کننده است؟ والا به نظر من تا اونجوری که من خبر دارم و دنبال میکنم متاسفانه اونقدر چیز نداره، یعنی توجهات رو جلب نمیکنه و روش چیز مثلا این خانم سوئدی خانم تورنبرگ مثلا دختر نوجوان سوئدی که الان خودش شده که از پیشگامان همین مبارزه با گرمایش جهانی، الان خب چند بار اومده مثلا رفته مثلا نمیدونم با کشتی رفته از کشورش مثلا و توی کنفرانس همین سازمان محیط زیست بوده نمیدونم کجا بوده که مثلا بخواد بگه آقا مثلا ما از سوخت فسیلی استفاده نمی‌کنیم. کشتی مثل که بادبانی رفته نمیدونم با چند نفر دوستانش چند سال پیش من شنیدم، ولی زیاد اونجوری که باید شاید البته اخبار گفته میشه در سطح کلی، ولی اونجوری که آقای مهرابی هم گفتن اونجوری که باید بهش توجه بشه و اولویت براش قائل بشن و بهش گوش کنن حداقل توجه بهش نمیشه. من چند وقت پیش الان می‌خواستم در ادامه اینو بگم، چند وقت پیش یه مطلبی بهش برخورد کردم تو اینترنت توی این سایت یاهو، یه چیز عجیب غریبی بود البته برای من اینکم تعجب آور بود. در قطب شمال یه خرچنگ‌های خاصی هستش، میگید در عرض یه مدت کوتاه 10 میلیارد تا هزینه از بین رفتن به خاطر گرم شدن 1 یا 2 درجه اون دریای بارنتس که در نزدیک قطب شمال هستش. یعنی من ترجمه کردم و در اومد 10 میلیارد خرچه، یعنی البته خب میگم حیوانه دیگه، وقتی اون اونجوری بشه به خاطر یکم گرم شدن آب، اونم آب نزدیک به قطب دیگه، وای به حال جاهای دیگه و چیزای دیگه. یا اینکه یه مسئله دیگه هم که باز من بهش برخوردم این که میخوان اونا یه عده به این صرافت افتادن که دستگاه تکنولوژی بسازن که یه گاز کربونیک رو جذب کنه، موقعی که داره مثلا میره طرف هوا اینو بگیره جذب کنه ببره داخل زمین. خب بعضیا میگن که خب اینم یه راهیه، ولی اولا بسیار گرانه، در ثانیه اون اصل قضیه رو که این مسئله استفاده از سوخت پاک اونو کنار میذاره، اصلی که اصلا اون سوخت فسیلی کنار گذاشته بشه به تدریج، نه اینکه شما برید دنبال این بگردی که تمش کنی. یا مثلا یه آقای پیدا شده با یه مطالعه‌ای که مثلا کرده در سال مثلا 1990 مثلا یه آتش فشانی شده توی فیلیپین، میگن این خانم شاید بهتر بدونن این چیزا رو، این اکسید سولفوری که این از خودش چیز میکنه آتش فشان در میکنه، این رفته تو جو یه مقداری گاز کربونیک کم کرده آورده پایین. یعنی میگن یه دستگاهی بسازیم که مثلا بریم اونجا مثلا تزریق کنیم افشانه بزنیم، اینم باز دوباره یه چیز بعدم خطر نشت کربن دوباره بله این هست. بله اصلا بود این کلی، حالا این کارا رو میشه کرد، بعد نیست بالاخره یه شغلی ایجاد میشه ولی اصل قضیه رو که حل نمیکنه، که اصل قضیه این سوخت آلوده کننده بود کنار گذاشته بشه. بعدم فقط هم گاز کربونیک نیست، این که اشاره این داره میکنه، همین آقای پالین میگه یه چیز گاز گلخانه‌ای مهم دیگه که هست غیر از گاز کربونیک گاز متانه، که این گاز متان بیشتر تو گاوداری‌ها و دامداری‌ها تولید میشه به خاطر اون حالت نشخواری که گاوا میکنن و فلان، این تولید گاز متان میکنه. و میگم یکی دوتا نیست این مسئله، این چیز خیلی یعنی یه اراده و یه خواست واقعا جهانی میخواد، یعنی حتی به تنهایی آمریکا خب خیلی مهمه، اروپا خیلی مهمه، چین خیلی مهمه، ولی باید یه چیزی باشه هماهنگ باشه که همه با هم این کار انجام بدن. حالا اینشون هم یه طرحی هم داده تو این که چقدر با پول از کجا برداشته بشه به کجا گذاشته بشه صرف این بشه.
ولی خب حالا من متاسفانه آینده اونچنانی جنبش‌های غیر دولتیه که در دنیا هست از سوی خب بیشتر جوونا هستن، بیشتر هم عمدتاً هم بیشتر آقای دباشی در اروپا است بیشتر. من در آمریکا کم شنیدم که از این کارو بکنن. میدونین اصلا اون زیاد به این مسئله چنان همونطور که تو اینشون هم گفتش، اصلا چامسکی به حزب جمهوری خواه نمیگه حزب، میگه سازمانه. میگه ما دیگه نباید اسم حزب بذاریم، این سازمان جمهوری خواه اسمش، که اصلا میگه این برنامه نمیدونم چیز گرمایش جهانی این ساخت و پرداخته چینه، میخواد ما رو از پیشرفت و از اقتصاد و فلانی حرفا چیز بکنه. البته چین الان من که شنیدم میگن اولین تولید کننده چیزه گاز گلخانه‌ای که اولین تولید کننده پنل های خورشیدیه. و من اتفاقا با یکی از بچه‌ها صحبت می‌کردم، رفقام میگفتم که الان که اینا صحبت می‌کنن که ناترازی دارن تو بر، خب چرا از چین، یعنی همین نفت به چین دارن، از چین اینا رو بخرن بیان بعضی جاها نصب کنن دیگه، مقداری از این ناترازی کم بشه. چه ایبی داره؟ ما که میگیم حتما از آمریکا بخریم یا از اروپا بخریم، با چین که رابطمون هم خوبه، بگیم آقا این طرف ما از شما میدون از این پنلا به ما بده بیا نصب کنیم اینجا ما ناترازیمون یه مقداری جبران بشه، کم بشه. نه من زیاد نمیبینم آیا چیز که جنبش ها بتونن آنچنان کاری انجام بدن. دوستان اگه سوالی دارن بفرمایید. سوالی نیست بفرمایید. بلند شین بلند شو. من یک سوالی داشتم در خصوص راه حل این موضوع. گفتین که یکی از شیوه‌اش همینه که جریان‌های محیط زیستی فشار بیارن به دولت‌ها یا حالا شرکت‌هایی که مونوپول دارن میگن سکتور نفت و گاز، ولی چرا سمت انرژی هسته‌ای رفته نمیشه؟ خب مثلا ایراداتی که وارد یه سری از این بخش انرژی هستی ما رو نداره، مثلا 24 ساعته میشه ازش استفاده کرد برخلاف انرژی خورشیدی، مثلا مثل هیدروالکتریک نیست که حتما یک جای خاصی باشه، نیروی کار متخصص زیادی رو استخدام میکنه، مثل نفت و گاز نیست که نیروی کار کمی رو استخدام میکنه. چرا یه کشوری مثل آلمان که پیشرو توی انرژی تجدیدپذیر میاد نیروهای هستی خودش رو میبنده، بعد برعکس مثلا فرانسه مکرون 40% انرژیش رو انرژی هستی داشته، بیشتر از 40%. بله من شنیدم تا 70% از انرژی هستی. انرژی هستی من تا یک کتابی هم در مورد چرنوبیل چند وقت پیش همین ققنوس داره بردن ترجمه کردم. انرژی هستی مشکل خاص خودشو داره. زباله‌هاشو چیکار میخوام بکنن؟ چون این زباله وقتی که دفنش کنن اونم توی کانتینرهای سربی بعد در اعماق زمین و بعد این تو میگن تا 10,000 سال حداقل عمر میکنه و این مشکل اینه. و در ضمن این خیلی تکنیک و دانش فنی بالایی میخواد و باید خیلی این سیستم‌های کنترلیش خیلی قوی باشه. شما ببینید در ژاپن که کشور پیشرفته‌ای هم هست و اون فوکوشیما چه جایی دستات که خب اون به خاطر اون سونامی بود این اتفاق افتاد، مثل مال چرنوبیل نبود، ولی الان هنوزم گرفتارشن، هنوز تموم نشده قضیهش و نمیدونن، میگن چیزی نزدیک به 200 خورده میلیارد هم هزینه کردن. من چیزی شنیدم ولی نمیدونم چقدر، 200 میلیارد یا تو این مایا درسته 200 میلیارد هزینه کردن ولی هنوزم نتونستن اینو چیز کنن. ولی این مشکله. حالا اون یه نوع دیگه ای از راکتور اتمی هست که بهش میگن راکتور این که الان هست بهش میگن فکر فیژن میگن، اون یکی فیوژنه، یعنی یکی شکافت هسته، یکیش جدا کردن هسته هستش. اون یکی دیگه این مسئله نشت نداره ظاهرا، رو اون الان دارن خیلی کار میکنن که اونو بتونن و روی هیدروژن اونم یکی از کتاب 3-4 تا از مشکلاتش عنوان میکنه. بله اینجا عنوان میکنه و میگه که میتونه کمک کننده باشه به انرژی پاک، ولی خب اینم مشکلات خودش رو داره. یعنی هزینه‌هایی که برای سیف نگه داشتن اون راکتورها بعضی وقتا عمدتاً باید صرف بشه، در واقع به صرفه نمیکنه اون انرژی رو، خب خطراتش هم زیاده، منتها خب بالاخره جزء انرژی پاک است. بله. وقتی هم در واقع میرن به سمت استهلاک و مستهلک میشن این در واقع راکتورها اینها، بعد از اون هم بازم خطرناکه، یعنی نگهداری همون تأسیسات هم بعد از اون توی این کتاب توضیح میده کاملا که چطور خطرناک میتونه باشه. چون اینا یه عمر مفیدی دارن دیگه این راکتورها. مثلا موقعی که میخوان برچیننش به قول خودشون میگن دیکومیشنش کنن، این خودش کلی هزینه داره. به سادگی هر کسی نمیتونه چیز بکنه. بعدم یه چیز مهم اینه که همه کشورهای دنیا نمیتونن این کارو انجام بدن. مثلا کشورهای پیشرفته فقط اروپا هست، مثلا امریکا داره، روسیه داره. تو روسیه هم دیدیم که چه
فاجعه‌ای به بار آورده. حالا حتی میگن که حالا اون ایرادی که داشته اون تونستن رفع کنن، ولی حالا ممکنه یه ایراد دیگه بده بشه، ما که نمیدونیم که چجوری. نه زیاد نمیشه روش چیز کرد، روی حساب کرد، ولی خب بله اینم من توی آقای مهرابی گفتن، اینم خودش جزء انرژی پاک حساب میشه و چیزی نداره. چیزی که شاید شما بخونین توی این کتاب براتون جالب باشه اینه که به یه جزئیاتی هم در مورد انرژی های پاک دیگه اشاره میکنه که مواد خامی که برای اون انرژی مورد نیاز هست گاهی مثلا میزانی که تقاضا برای اون انرژی ممکنه ما نتونیم اونو تولید بکنیم و میاد میگه که اونو شاید بشه حل کرد، شاید بشه چیز جایگزینی گذاشت. یا مثلا برای خودروهای برقی میگه مس لازمه که خود مس هم استخراجش شاید یکی از آلوده ترین در واقع یعنی یکی از صنایعی هستش که وقتی میخوان استخراجش بکنن برای محیط زیست خطرناک هست. یعنی خیلی برای چی من برمیگردم میگم این کتاب خودش یه پژوهش محیط زیستی کنارش داره، برای اینکه به یک جزئیاتی اشاره میکنه که شاید برای کسی که دغدغه اونو داره میتونه بره در کنارش بپردازه به اینکه این ادعایی که اینجا مطرح شده چقدر واقعا درست هست و یا اصلا چجوری میشه برطرفش کرد. یعنی هر کدوم از این پیشنهاداتی که اینجا شده و راجبش صحبت شده به نظرم خودش کلی مطالعه میتونه در کنارش داشته باشه. در شما وقتی این کتاب بخونین خیلی این تضادها بیشتر براتون باز میشه و بازم میتونین در کنارش برین سرچ بکنین و چیزای دیگه ای رو پیدا بکنین. مرسی. ببخشید یه نکته هم که اشاره میکنه فکر از قلم افتاد من فراموش کردم بگم، راجع به مسئله جلوگیری از جنگل زدایی که و جنگل زدایی از جلوگیری از اون طرف درختکاری که اینا چقدر میتونن کمک کنن به اینکه به اصطلاح جلوی افزایش گاز کربنی گرفته بشه، چون خب درخت به اصطلاح کربن زدا هستش و متاسفانه الان خب که از مهمترین جاهایی هم که میگن ریه های جهان اونجا هست، میگن جنگل های بارانی آمازون، الان میگن اونجا در زمان رئیس جمهور قبلی رفیق ترامپ که بود بولسونارو کلی اونجا خرابکاری کردن. حالا این جدید که لولا اومده میگن حالا یه مقدار ولی اینا نمیتونن، به این راحتی نیست، اینا یه باندن، یه مثلا یه تشکیلاتی دارن برای خودشون، به این راحتی چیز نمیشه. به ضمن که اونجا بسیار گسترده و وسیع و خیلی کار دشواری. من نمیدونم حالا چجوری، ما که اون زمان خوشبختانه نخواهیم بود ولی نسل‌های آینده واقعا خیلی گرفتاری بزرگی خواهند داشت با این وضعی داره. شما الان ببینید هوا رو ببینید، یعنی تو آخرای ما مهریم، هنوز ما با پیرن عادی نشستیم. من 50 سال پیش ما غیر ممکن بود تو این فصل ما آسین کوتاه بشینیم، همیشه کتم بود. قشنگ من یادمه دیگه. الان هنوز می‌بینید. امروز هم گفت باز دوباره اخطار دادن که راجع به آب تهران مشکل آب بود. اینا هستش. خیلی متشکرم. خیلی لطف کردید آقای خواجی. خواهش می‌کنم قربان شما. مهرابی خانم شفاعی از خانم حسین زادگان متشکریم که برنامه رو با بخارا برگزار کردن. امیدواریم باز بحث راجع به کتاب و تو روزنامه مجله اینها هر کسی به فراخور حالش اونایی که اهل شبکه مجازی هستن این بحث رو پیش ببرن. خیلی متشکرم.